اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. در منی سوسایتی خو بعض افرادها را میگن که منفی سوچ داره، یعنی خودش منفی است. بعضی از افرادها میگن مثبت سوچ داره، یعنی خودش مثبت است، سراپا مثبت آدم است. بعضی است منفی آدم است. ما میخوایم نشانی ها و فرق افرادهایی که مثبت سوچ داره و اونایی که منفی سوچ داره او رو میخوایم در خدمت شما از نگاه علمی نفسیات بیان کنم. یک انسانی مثبت که سوچ داره یا خودش مثبت است همیشه پروگرام داره، بغیر پروگرام زندگی نمونه. همیشه برای از خود یک لایعمل داره، از خود یک پلانینگ هایی که است داره تا زندگی خود پیش ببره. این انسانی مثبت. انسانی که منفی است، انسانی که سوچ منفی داره همیشه بهانه مونه، لذا او پروگرام داره، این بهانه مونه. یک دو فردی مثبت همیشه خودش جزئی از جواب ها هسته، یعنی فردهای مثبت را انسان توخ کنه که اگر میخوای سوال کنه خود از وجود چی جواب یک سه از وجود چی آدم را قانع مونه، آدم جواب خور کسته میگره. لیکن فرد منفی همیشه سه از مشکلات است، هم سه از مشکلات در منی خانه خوسته، هم سه از مشکلات در منی سوسایتی و منی اجتماع است. ای دو فردی مثبت که است کنار هر سنگ، چون نگاه مثبت داره و نگاه سوچی مثبت داره، کنار هر سنگ یک سبزه را که است مشاهده مونه، چمندی را مثال کے طور پر مشاهده مونه، یک ریزه درخت را که است مشاهده مونه. لیکن فرد منفی کنار هر سبزه اولتیشی، کنار هر سبزه یک سنگ را که است توخ مونه. این واقعا همیشه چون که خونجیگاره، چون که منفی سوچ داره، همیشه سنگ را دمیرای خود توخ مونه، سنگ را دمیرای مردم میندازه. لیکن فردی که مثبت سوچ داره این همیشه رای مردم را واس مونه. زنی من ای که است سه. چهار فرد مثبت برای هر مشکل راه را که است معین مونه، یعنی رای حل میده، برای هر مشکل رای حل میده. لیکن فرد منفی برای هر رای حل یک مشکل که است پیش مونه. در منی یک گروه بعضی از افرادها انسان میگرنه که چون منفی سوچ داره یا خودش منفی است، راه حل کی پیش میشه اونجی گرب ای که است یگو رکاوٹ میندازه، یک مشکل که است ایجاد مونه. واقعا انسان در منی زندگی خیلی طرف افرادها را میگرنه، چون چرا فلسفه بافی و آخری ام گروه میشنه در کت زمین که است دیگه پیش نموره گروه. ای طرف افرادها را انسان که است میگرنه در منی سوسایتی منی معاشره خو. لیکن فرد مثبت برای هر مشکل یک رای حل که است میده، میگن که مشکلات است مگه یعنی طریقه که مو پیش بور، یعنی فرمولا اگر مو استعمال کنی یعنی رای حل شی است، فرموله شی نیست. این فردی مثبت است. ای چهار پنج فردی مثبت دوستی ها را زیاد مونه، دوستی را زیاد مونه فردی مثبت. لیکن فردی منفی دشمنی ها را که است زیاد مونه. بعضی در منیمزی سوشل میدیا انسان میگن واقعا اینقدر مثبت سوچ داره که تمام گرویدهش میشنه. بعضی انسان توق مونه اینقدر منفی سوچ و منفی پست میده که مردم شریله میده واقعا. و در آخر ششمین نکته فرد مثبت با صبر که است مشکلات را حل مونه و فرد منفی با قار و غصه که است مشکلات را که است حل مونه. دو اساسی فرق را که در سلسله مشکلات آدم توق مونه در علم نفسیاتیه که اون فردی که مثبت سوچ داره خودش مثبت است، صبر و حوصله داره. در منی خانه میگن جنگ و جدل است، اینیه که فوراً آگ بگولش و مشکلات را در آگ بگولی خود که است حل کنه، او رو بیزن تمام خب کو و مشکل را که جنگ و جدل را ختم کو. بعضیا این است، بعضیا نه، بعضیا میگن منی خانه جنگ و جدل است، صبر و حوصله مونه، گیری فرد خانه خموره میشنه، نار سمجاو مونه و رای حل را که است پیش مونه. این فرق ها را زنی من باید سوچ کنی. معنی از اینا که گفتم در خدمت شما ویه که شما باید در زندگی های خو این نکات را باید توجه کنی. یعنی این گباره که ما میخوایم در خدمت شما بگم معنیش چی است زنی من برادرانی من، که شما طرفی خوبی ها که است بوری، روابط های اجتماعی ازمو، روابط های خانگی ازمو، زندگی های ازمو منیش یک توازن که است پیدا شونه، یک اعتدال که است منیش پیدا شونه. واقعا اگر مو این نکات را بریش عمل کنی که در خدمت شما میگم زندگی ها بسیار که است خوب میشنه، تنشن ها ختم میشه، بی‌سکونی ها که است ختم میشه،
جنگ و جدل ها ما بین خانه ها که مشنا فقط کم ذره بریم نکات توجه میخواد، کانسنتریت میخواد که انسان کنه و میگن زندگی انسان بسیار از مسائل های شکسته حل میشه. پروردگار اعلی مو شما زندگی از مو شما را خوش و خرم اله. در آخر باز یک دفعه گزارش می‌کنم که ویدیو رو که تو خونین حتما زنی من چینل سابسکرایب کنین و که ویدیوهایی که در فیسبوک میدی بعض اوقات آیدی بلاک میشنه و او ویدیو متر ضایع مورد چند آیدی از مور بلاک کرده فیسبوک والا دیگه ما من یوتیوب چینل های خود کستمی چینل خو شروع کردیم و از بعد ان شاء الله لایف هم مایز منی مختلف زیارت ها، مختلف جاها، مختلف پارک و غیره که رفتیم از اونجا ما نکاتی مثبت را و نکاتی خوب را برای شما بیان منی. سوال هایی که دارین همیشه کسته منیزی کامنت ها کسته منیزی چینل تایش کامنت کسته کنین و دوستای خود اطلاع بدین به این نکات را کسته از لیگای علم نفسیات آقا کسته گفته یا گوش کنین دیسکس کنین تا زندگیش خود شما خوب شونه و یک کاری خیر را برای دیگه هم که شما رسنده باشین، صدا و همیشه خوش و خرم باشین و برای از ما همیشه کسا دعا کنین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.